با سلام و خسته نباشید خدمت شما دوستای نهایت عزیز. امیدوار هستم صحت و سلامت باشید. در ویدیوی امروزی راجع به ویزه RSE کشور نیوزیلند گپ میزنیم. ویزه RSE یا Recognized Seasonal Employer ویزه است که ویزای محدود کارفرمای فصلی شناخته شده است. در فارسی اگر ترجمه کنیم رقمی میشه. این ویزاها از طریق کارفرماها که در داخل کشور نیوزیلند هستند این ویزاها صادر میشن. این به خاطر است که در فصل میوه چینی در نیوزیلند تعداد کارگرها کم است و نیاز شدید به کارگر پیدا میکنه. به این خاطر کارفرماها میتونه که کارگر از کشورهای دیگر داخل کشور نیوزیلند بیاره. که ما در ویدیو امروزی ما کلی مشخصاتش بررسی میکنیم، میبینیم که چه رقم میتونیم اپلای کنیم، راه های اپلای کردن چه رقم است، کارفرما را چه رقم پیدا کنیم، کدام شغل است و تمام اینا را بررسی میکنیم. و همچنین ما ویزه بخش ویزه بشردوستانه کشور سوئیس هم ویدیوش ساختیم که من لینکش در قسمت بالا میمانم، شما میتونید روی کلیک کنین ببینین که و نگفته نمانه که آپدیت های جدید درباره ویزه بشردوستانه کشور سوئیس هم چند آپدیت جدید داریم که در ویدیوهای بعدی بخیر خدمت شما قرار میدیم. به خاطر که یک خبری دارم که یک تعداد عزیزای ما که اپلای کردن نتیجه بسیار خوب گرفتن که باز در ویدیوهای بعدی من خدمت شما قرار میدم. پس شما اگر ویدیو رو ندیدین حتما ویدیو رو ببینین، من لینکش در قسمت بالا قرار میدم و در ویدیو امروزی تمام چیزا رو بررسی میکنیم. پس تا آخر ویدیو دوستا با ما باشید. خب عزیزان میریم مشخصاتش بررسی میکنیم، کلی جزئیات مهم و چیزایی که عمده است اونا رو میگیم و متباقیش شما میتونین از وبسایت بخونین که وبسایت ما در دیسکریپشن ویدیو قرار میدیم که از اونجا شما دسترسی داشته باشید. خب اول گفتیم که ویزه RSE هست که شما میتونین از طریق کارفرما در کشور نیوزیلند ویزه کاری بگیرین. البته ویزه کاری کوتاه مدت که شما میتونین در صنایع باغبانی و در انگورچینی کار کنین مدتی که در نیوزیلند هستین. و لنت آف استی یعنی وقتی که میتونین در اونجا باشین این فرق میکنه برای هر کشور، برای هر نشان یا ملت فرق میکنه. شما میتونین که ویزه تان راه های وجود داره که تمدید کنین که در فصل در قسمت کاندیشن در اونجا باز میگه که شما چه رقم میتونین تمدید کنیم، چه راه های بر تمدید وجود داره، آیا میتونین یا نه. رده سینی 18 است، از 18 به بالا شما میتونین اپلای کنیم. تعداد سهمیه‌اش که است هر سال 19500 نفر است. قیمتش از دوستا از $325 شروع میشه، دلار نیوزیلندی، که برای کشورهای مختلف متفاوت است. البته در نمی رنجا در نمی قیمت ها هست، زیاد تفاوت نداره. و پروسه کاریش هم که است 80% احتمال ای وجود داره که شما در یک هفته ویزه کاریتان امی ویزه RSE رو بگیرید. گفته در اینجا شما تمام مشخصات بعدیش میخوانین دوستان. در این قسمت Recognized Seasonal Employer لیستش هست، لیست کسایی که شما رو میخواید در اینجا یا شرکت هایی که نیاز داره شما با اونا کار کنین و به شما وارد میکنه که شما به خاطر پیدا کردن کارفرما دوستان از استفاده میکنید. بیاین در این قسمت Recognized Seasonal Employer لیست قرار میتین. در اینجا بعدا هم نشان میتیم که چه رقم در قسمت آخر ویدیو به شما تشریح میکنیم که چه رقم کارفرما را پیدا کنین. و این لیست های کسایی هست، شرکت های هست یا کارفرما های هست که داخل نیوزیلند. اینجا اگر روی دیتیل بزنیم آدرسش نشان میده، آدرس فیزیکیش، که داخل نیوزیلند اینا نیاز به کارگر داره که اینا میتونه ویزه کارفرمایی را صادر کنه از طریق اداره مهاجرت نیوزیلند. خب پایین که بیاییم گفته در اینجا what you need to apply یعنی چی اسنادی باید ارائه بدی به خاطر اپلای کردنش. گفته بررسی کنید که وجود شرایط درخواست این ویزا هستید و چی مدارک و اطلاعات را باید ارائه دهید. خب اولین که گفته شما آیدنتیتی یا هویتتان مشخص کنید، یعنی پاسپورت لازم داره با 2 قطعه عکس. اینجا گفته to acceptable photos of your head and shoulders، اما 2 قطعه عکس پاسپورتی که ما داریم اونمون 2 قطعه عکس کفایت میکنه. و در اینجا certificate of identity که منظورش از پاسپورت است. و گفته country of citizenship یعنی شهروندان کشورهای این معمولا دوستا در این قسمت اگه شما بخونید در اینجا گفته که معمولا برای کشورهای ساحل آرام هستند. که کشورهای ساحل آرام کجا هستند؟ این کشورهایی که ما و شما خیلی با ما آشنا نیستن اینا هستند.
و گفته که اما در صورت نیاز کارفرما میتونه از دیگه مردم هم جذب کنه، یعنی از کشورهای دیگه هم کارگر داخل کشور نیوزیلند کنه، تفاوت نداره. در این قسمت قید کرده که مثلا اصلا این ویزه برای اوناست ولی میتونه کارفرما از جاهای دیگه هم بیاره، به شرطی که امی اگریمنت ما را پورا کنه یا اینمی شرایط ما را اون نفر پورا کنه. دیگه چی کار داره؟ هلت کار داره که صحتمند باشین. دیگه مدیکال انشورنس کار داره و نیوزیلند جاب آفر کار داره که منظورش از این است که ما در اونجا نشان دادیم شما از یک از اینا جاب آفر داشته باشین، یا مثلا اونا بگویه که برای تو کار است اینجا بیا کار کن، که اونا رو نشان میدیم چه رقم شما به جاب آفر درخواست بدین. خب میایم در قسمت پروسس و کاست. در قسمت پروسس و قیمتش، در قسمت پروسس و قیمتش که بیایم دوستا، در اینجا شما زمانی که روی کلیک میکنین شما مثلا در اینجا مشخص میکنین که شما از کدام کشور هستین، اصالتا از کدام کشور هستین. نشنال آن پاسپورت یعنی پاسپورتی کدام ملیت یا کدام کشور دارین. ما میگیم افغانستان. خب ما میگیم که ما ایران هستیم یا پاکستان. فرضاً کسایی که در پاکستان هست میگیم ما از پاکستان هستیم، یعنی ما فعلا در پاکستان زندگی میکنیم، یعنی از طریق پاکستان میخوایم به خاطر ای ویزا اپلای کنیم. خب در اینجا دیسپلی رو که زدی در اینجا کل مشخصات نشان داده. گفته get a job offer from، اولش هست که یک جاب آفر میگیری. خب گفتیم که اون جاب آفرش میگیم که چه رقم جاب آفر بگیرین، برین سرچ میکنین در بست خالی اپلای میکنین، این جاب آفر اگه قبول کرد شما جاب آفر گرفتین. در قسمت دوم گفته کاستش هست، چقدر بر شما قیمت تمام میشه. You must apply from outside New Zealand for an RSE limited visa. شما گفته باید از خارج از نیوزیلند اپلای کنید که درست است. کاستش چقدر است؟ ایمیگریشن کاستش است اینجا نشان داده 41300 روپیه کلدار پاکستانی میشه و 5580 روپیه هم به خاطر فیسیش میشه، جمعا یعنی 41000 و 5000 تقریبا 46000 چند میشه در مجموع خرج کلی امی ویزا میشه. و اینجا چون که شما از پاکستان اپلای میکنین در اینجا برای شما با کلدار نشان داده. اگر مثلا ما بگوییم که مثلا ما از ایران اپلای میکنیم، در اینجا نشته میکنیم ایران. خب به اینجا دیسپلی رو که بزنیم در ایران که بیایم اپلای، در اینجا نشان داده در ایران در یورو است، 206 یورو است ایمیگریشن کاستش است و جمله میشه 250 یورو سنتر فیس میشه. و در اینجا گفته که تایم فریم یعنی پروسس چقدر است، 80% احتمال داره که شما در یک هفته بگیرین. و در این قسمت هم در اینجا نشان داده how to submit یعنی چطور میتونید شما این را سابمیت کنین. دوستان ما با آدرسش هم میپولیم چون آدرسش هم باید بزنه که چه رقمی اپلای کنیم. خب آدرسش در قسمت پایین 100% زدم. apply on paper how to submit امی اسنادی که جور کردیم، مثلا کل اسنادهای خود آماده کردیم، عکس و مدیکال انشورنس یا بیمه خوده و جاب آفر هم پیدا کردیم. خب چی کار کنیم؟ بعد چه رقم اپلای کنیم؟ خب اگر شما ایران بودین اینجا گفتم میزنین ایران، و اگر شما پاکستان بودین اینجا میزنین پاکستان. و اینجا که بزنین آدرس بر شما میگه که کجاست، شماره تلفن، ایمیل، کل چیزش بر شما میکشه. شما نمو شماره تلفن یا زنگ میزنین و باید به شکل فیزیکی در اونجا برین پول و اسناداتتون تحویل بدین. خب اینجا اپلای آن پیپر اینجا وبسایتش است. اینجا گفته پیمنت متد این پرسن است، کش. پیمنت متد یا طریقه پرداختش دوستا پول نقد است. روش های پرداخت این پرسن حضوری، پول نقد یعنی شما حضوری میرین و مبلغ پرداخت میکنین. در کجا پرداخت میکنین؟ آدرسش است، کسایی که در ایران زندگی میکنین. نیوزیلند ویزا اپلیکیشن سنتر، منزل پنجم، هروی سنتر، موسوی استریت، سرک موسوی، گلستان شماره 5، چهارراه هروی، تهران، ایران. یه هم که از ساعتهای کارش است. ترزده یعنی از ساعت 9 تا ساعت 5. سنترش مثلا کانسنترش از ساعت 8 تا ساعت 5 کار میکنه. این هم شماره تلفنش است دوستا، این هم شماره تلفنش است و این هم ایمیل آدرسش است. به خاطر
معلومات شما میتونید به شماره تلفن زنگ بزنید و پرسان کنید و در اونجا حضوری برین و بپرسین که چی چیزای دیگه نیاز داره. خب دوستا، این قسمت چیزایی بود که کار کردیم، نشان دادیم که شما چطوری میتونید اپلای کنید. کسایی که پاکستان است در اینجا یک پاکستان هم نشان میتیم دوستا. کسایی که پاکستان است آدرسش نشان میتیم که کجا میتونه حضور پیدا کنه. خب بریم پاکستان هم. بله، این قسمت آدرسش است کسایی که در پاکستان است. نیوزیلند ویزا اپلیکیشن سنتر گراوند فلور، منزل اول میشه. بحریه کامپلکس چهارم. گودری خالق از زمان رود، گزری رود، کراچی، سیند 75600 پاکستانی آدرس فیزیکیش است. در این قسمت هم دیگه چیزی داره، بخش تماسا و چیزاش هست که در اینجا همون آدرس فیزیکیش هست. در اینجا ساعت های کاریش هست از ساعت 8 تا 5. اینجا هم از 8 تا 5. اینجا مانده و فرایده کار میکنه و تلفنش هم در اینجا وجود داره، ایمیل آدرسش هم در اینجا وجود داره که شما میتونید از این طریق زنگ بزنید. در بخش کاندیشن دوستا تمام کاندیشن ها، شرایط و چیزاش تشریح کرده که شما میتونید بخش کاندیشنش هم بخونید که مثلا گفته پلانتینگ، مینتینینگ کراپس است. اینجا هم در بخش هایی که شما کار میکنید در اینجا برای شما گفته که شما مثلا کاشتن است، کشت و کار است، حفظ محصولات زراعتی است، برداشت است، دسته‌بندی است. در این کارا شما اگر اپلای کنید شما در این کارا میتونید که ویزه RSE یا ویزه سیزنال به دست بیارید. خب دوستا، این تمام معلومات های مهمی بود که از این وبسایت به خدمت شما قرار دادیم. شما میتونید وبسایت خودتان بخوانید، کل مشخصاتش سیل کنین و ببینید که اگر چیزایی داشته باشه بخش کاندیشناش هم اصلا بخوانید که چی راههایی وجود داره که شما میتونید دوباره ویزیتان تمدید کنین یا برگردین. کل چیزا رو در سایت تشریح کرد. خب یک قسمتش ما دوستا که گفتیم چطور کارفرما پیدا کنیم. خب در اینجا که آمدیم بخش سیزنال امپلایر یا بخش کارفرماها، میایم در این قسمت. زمانی که بیاین روی لیست اینجا کلی کارفرماها وجود داره. این شرکت هستن، میبینین گفته AS ویلکسون سانس لیمیتد. این شرکت هستن و چی وقت تمام میشه کارش؟ این 2025، این تا 2025 وقت داره. AB وود هولدینگ است، این 2026 خلاص میشه. کلش دوستا شرکت های هست که نیاز به کارگر دارن. شما به خاطر پیدا کردنش ایره میگیرین، از این قسمت کاپی میگیرین و میرین در قسمت گوگل سرچ میکنین که امی چی رو براتون پیدا کنه، نمی شرکت رو پیدا کنه. در بخش ویکنسیش یا ایمیلش میگیرین. اینجا ما پیدا کردم امی شرکت پیدا کنیم. در اینجا عکس نشان داده که در کجای نیوزیلند است. خب ما وبسایت رو باز میکنیم. در اینجا سعی کنیم در این شرکت هست که شما برش یا درخواستی میتین برش یا مثلا ایمیلش رو پیدا میکنین، همون سی وی با تجربه کاریتان برشان روان میکنین که میگم در این بخش ما میخوایم کار کنیم. در اینجا که بیاین در بخش ببینیم کانتکت داره چی داره. خب در قسمت پروداکتش هست، انفوست، خب رسیپی، اوکی سیزنال رود است، اپلیکیشن پروسیس است، کلش کانتکت است. در قسمت کانتکت، خب در قسمت کانتکت میریم ما یا ایمیلش میگیریم. اگر ایمیل داشته بود از اینجا دوستا ایمیل داره، شما میتونین ایمیلش بگیرین. از این قسمت ایمیلش بگیرین و سی وی تون ایمیل کنیم و برش تشریح کنیم که ما مثلا میخوایم در ویزه RSE اپلای کنم و نیاز به کارفرما دارم که من مثلا در این بخش کار میکنیم. اونا اگر تایید کنه اونمو بر شما یک اسناد میده که اونمو اسناد جاب آفر شما میشه که از اون طریق میتونین اپلای کنیم. و دیگه از اینجا دوستا خودتان میتونین، چندین شرکت هسته، شرکت ها کلا دانه دانه بپالین. اکثرشان که هسته جاب آفرشان باز است، یعنی اینجا خالی جای خالی داره که شما میتونین همون لیست هایی که مثلا برای کار خاص در اونجا دسترس هست که شما میتونید مستقیم اپلای کنین. و یک تعدادش نداره شما کانتکتش میگیرین، ایمیل میکنین. تعداد زیاد است، هر کدامش دلتان شد یک چند تایش سر بزنین و سرچ کنین. خب دوستا، این معلومات مختصر بود راجع به ویزه RSE کشور نیوزیلند.
و دوستان ما ویزه قبلا هم گفتم ویزه کشور بشاردوستانه کشور سوئیس قبلا ساختیم. خوشبختانه چند نفرم جواب مثبت گرفتن، یعنی کارشان پیش رفته که ما بعدا آپدیتاش خدمت شما دوستا قرار میتیم. اگر ویدیو رو ندیدین در قسمت بالا میتونین که ویدیو رو ببینین پیدا کنین و لینکش خدمت شما دوستا میمونه. امیدوار هستم که ویدیو برتان مفید واقع شده باشه و لایک و شیر کنید دوستا تا به دست دیگه مردم هم برسن و خدا یار و نگهدار شما.